الان کن ای بابا گادپوری دیسکت ملتفه تو ما میزنیم هی میگن که موساده. یو hello guys welcome to my room and your channel دیوی هستن. خوشحالم که وارد چنل خودتون چنل ریاکتور و فان دیوی هستید. امیدوارم هر جا هستید عالی سر پول موفق کف خیام در شما باشه. کش نه باشید گایز. چه خبر گوجه چیکار می‌کنید؟ میدونم که امتحانات دما بعد دهنتون سرویس کرده. میدونم من خودم با لباس کار از سر کار اومدم که آهنگ گادپوری که ملتفت و دیس کرده ریاکت داره. اصلا پشمام میاد. من اصلا قرار نبود بیام جلو دوربین تا قبل از آلبوم فیلم. اصلا داشتم دندونم حتی درست می‌کردم. نکنید دندون ندارم. داشتم دندونم درست می‌کردم. نمیدونم چیکار کنیم الان. گادپوری ملتفت و دیس کرد. بچه‌ها قضیه از این قراره که دیشب ملتفت 3 تا ترک به اسمای الکی، فراموشی و تهران داده که تهران ترک مال خود فداییه، فراموشی فیت مهدیار و شاپور و فداییه، اما الکی دیس شاپور به کل نسل چاریا همه رو رنده کرد، همه رو زد دمش. بچه‌ها مهدیار روی بیت کارگان رو رنده کرد. اصلا دو تا عجوبه با هم زدن رو هم. کار این حرفا ندارم. برید حتما ترک‌ها رو گوش کنید. واقعا ترک‌ها نابیه. الان من میخوام ریاکت برم با آهنگ اماله از گادپوری که ملتفت و گایید. بریم ببینیم چی پختن. گایز قلب سر چیزی چنل خودتون رو ساب این ویدیو لایک کامنت انگوله بدید تو خود حمایت کنید. واقعا ویدیو داره جذاب میشه. بریم. عشقش این کار شب و روز بیخواب دوست داره چالش کنم تو قبر. یو گاید بچه‌ها این موزیک ویدیو دم اذان صبح به وقت رش اومد به این معنی که آکیو گفتش که قراره اعدام بشن. اینا قراره اعدام کنن، اصلا رنده کنن بره. منم گوش ندادم. نگاه کنید هنوز گوش ندادم. میخوام گوش بدیم. من سر کار بودم، از سر کار اومدم و نوتیفا رو دیدم اصلا پشمام ریخته بود. من سریع گذاشتم با لباس کار. الان دارم ضبط میکنم که سریع هم برم سر کار. بریم ببینیم چی پخته. بریم اصل جنایته این یکی هم خشن این یکی هم خشن نی. قبل آلبوم بوده نمیخواستم ولی قبل آلبوم بوده. ما همه فنا منتظر بودیم که آلبوم بیاد. اصلا پشمام ریخته. خود فدایی کی باشه که تو باشی فداییش؟ بالا سرید کجاست؟ با بذار شروع بشه. سب بکن این چه استارتی زدی؟ خود فدایی چی باشه؟ خود فدایی که تو باشی فداییش. شاپور رو گفت خود فدایی چی باشه که تو باشی فداییش. جلو اومده قناریش کم مایه بذاره خایل پاک نداریش همتون رو سیخ میزنه پوری داغ کبابیش. بیا شمار شستید کج بیمت میخواد کارشناس تو گیلان پذیرایی واسه چه بیتی زده. چه بیت از اول باشه که تو باشی فداییش. بالا سرید کجاست؟ جلو اومده قناریش کم مایه بذاره خایل پاک نداریش همتون رو سیخ میزنه پوری داغ کبابیش. بیا شمار شستید کج بیمت میخواد کارشناس تو گیلان پذیرایی واسه پلاک ناشناس. لول کوتا شکاری زیر کارشناس اینجا خزر مافیا تر راشناس. نمیخوام بیادب شم چون اینجا به جانی تو که زیرم دست و پا میزنی مثل به چامی. بگو بازا تو که زیرم دست وا میزنی مثل بچامی. ترت برسه چه آقا چه جانی که سروش و فروخته شناس اینجا خزر مافیا تر راشناس. نمیخوام بیادب شم چون اینجا به جانی تو که زیرم دست و پا میزنی مثل به چامی. بگو بزرگترت برسه چه آقا چه جانی که سروش و فروخته پقی به خر تجاری. نداریم ترسی از هیچ. بگو بزرگترت برسه چه آقا چه جانی. منظور مهدیار آقا جانی بود که سروش و فروخته بخره یه جا. دیدم چی وایسا. نمیخوام بیادب شم چون اینجا به جانی تو که زیرم دست و پا میزنی مثل به چامی. بگو بزرگترت برسه چه آقا چه جانی که سروش و فروخته پقی به خر تجاری. که سروش و فروخته پقی به خر تجاری. ای یزید تو مهدیار آقا جانی اولیش فدایی نه اولش شاپور گفت فدایی خودش چیه که تو باشی فدایی. یا علی نداریم ترسی از هیچ پوفیوزی سیاسی که ساده میکنید گنده گوز. بچه چیز نگاه کن. نداریم ترسی از هیچ پوفیوزی سیاسی که ساده. ایران فرانسه رو زده هشید بابا دهنتو سر. فرانسه بچه های پاریس رو داره میگه. یزید تو
میکنه گنده گوزی عربی چیه جونم بات میرقصم تانگو ولی کس ننت اگه روم نکشی اوزی دیستا دیگه شاپور گفت شاپور گفت این اشکال یوزی که بک بدم تنت شیوه شو دنبال ویومی گاد پوری شیره بابا چه ترکیه چه بیتیه اصلا مقامات هیت بزنی یه جونم بات میرقصم تانگو ولی کس ننت اگه روم نکشی اوزی دیستا که بک بدم تنت شیوه شو دنبال ویومی گاد پوری شیره داستانی نداریم با رپری که فیده علل خصوص یه قناری که نداره چهره آکی میگه فنچه این آجی مورد شاپور یه عکس ازش نیست چرا هستا خیلی قدیمی حالا شد پیداش کردم میذارم آجی ترکو ملتوه تو چه قدر این گاد خدا بیخیال وبالده طرف بیف نمیخوره باید بماله همین میگه به کاره بکن کاراشو روالده گاد میگادت زد و بند کرده اماله نمیکشه دیگه کار تون طول بیفان وان خون دوشم مگان جفت بیا با کیف پر پول پیشم یه ساک پر توف بابا که پر تو را هم ندارم ترمز داشتون کسخاره کار گاده اورجینال نابه آره میزنه فیلم شخ تو نیست دوزاری بارت داخل میگیره دهنه تو گل با وکال خامش تا که بره پشت میکروفون برسه خدا به دادت شدن جلوم گوشا به خط قشنگ گیم اینجا این فعلا فکر کنم دوزیه دوزاری بارت داخل میگیره دهنه تو گل با وکال خامش تا که بره پشت میکروفون برسه خدا به دادت شدن جلوم گوشا به خط قشنگ گیم این فعلا اسکی از جوکیه اینجا به بد تنم عادی بسه سخت یه پام برید نردبونشو گوش کنید میفهمید دوزیه رو کال سفت بیا تو رینگ پانچ میاد مثل تایسون فاز گنگتون چیه نشستید پا وارزون تیم شید همه رو هم میکنم تو ناردکور این بوس آخرش انام گارسون میاد مثل تایسون فاز گنگتون چیه نشستید پا وارزون تیم شید همه رو هم میکنم تو ناردکور این بوس آخرش انام گارسون تیم شید فدای یه تنه همه رو میگاد اینجا گفت تیم شید بوری میگاد هاردکور یعنی سرد و خشن نه یعنی وحشیانه وای اینم بوس آخرش انام گارسون وای پسر یزید تو سخت یه پام رو کال سفت بیا تو رینگ پانچ میاد مثل تایسون فاز گنگتون چیه نشستید پا وارزون تیم شید همه رو هم میکنم تو ناردکور این بوس آخرش انام گارسون میاد مثل تایسون فاز گنگتون چیه نشستید پا وارزون تیم شید همه رو هم میکنم تو ناردکور این بوس آخرش انام گارسون آکیوم یه کش یه مونده کتن کی چون همه تو سلاخی قسم میمه ملتفت خوب بود میگه که لحظه میگه که بیاید تو بازی ببینیم کد تنه کیه چون همتون سلاخید مثل میمه ملتفت اوه تو جمع سیبیل و جواسه توک نت پرید وای اینجا ایرانه نت میپره با کس شوخی نداره بریم تو جمع سیبیل و جواسه توک چونینی دیگه به هیچ تلاشی پاسخ داده نخواهد شد پوری زد و بنده تعصبشو میکشه زد و بنده رش پذیرا باشیم بابا سرویس کرد یو گاد میدونید که گاد پورید وارد بازی دیسترک باشه میبر بزر اون از هیپاپولوزیس با کارگان با اون قدری زد چه برسه دیگه این شاپور 2000 ماه دیسترک ماه بود چه بیتی زد و واقعا نمیدونم بیت از کی بود ولی بیتش ناب بود میدونیم بچا اگه ملتفت جواب نده قشنگ این بیف و پوری زد اگه ملتفت جواب نده این بیف و پوری زد 100 در میلیارد هر چی که هست
گادبوری رنده کرد بسر چیکار کردین گادبوری عشق نمیتونم ببخشید بابت این چهره ناقص ما دیگه من همین با لباس کار اومدم رپ کردم دیگه گفتم گوش کنیم با هم عشق کنیم ات بزنیم دمتون گرم مرسی که تا همینجا با ما بودید چنل خودتون رو ساب این ویدیو لایک کامنت زنگوله گودبای